سلام خدمت دوستان و همراهان عزیز. اومدم مسیر ادامه دادم به قسمت های بالای رودخونه سمت این تپه ها. اومدم بالاتر، یه منطقه بسیار زیبا و بکر. اینجا رد می شدم، اینجا یه سنگی رو دیدم. این سنگ مگنت است، سنگین، سنگ مگنت سیاه، خیلی هم سنگینه. مطمئنا ناهنربا هم کاملا جذبش میشه. این هم طبیعت زیبا. ممنون از نگاه های زیبایتون.